اسم خودرو به ما راجع فرمودن پشت آمپر برق داره ولی استارت میزنی روشن نمیشه. ببینید مشکل این ماشین است. پشت آمپر چراغا رو داریم، برق داریم، فقط صدای پمپ بنزین رو نداریم. الان باید چیکار کنیم؟ بریم صندل عقب رو برمی‌دارید. شما صندل عقب رو که برداشتید نگاه میکنیم اینجا ببینیم که پمپ بنزین برق داره یا نداره. خیلی سوکتو در میاریم، سوکت بنزین رو در آوردیم. الان باید نگاه کنیم ببینیم این برق داره یا برق نداره. خیلی سویچ رو باز کن. خیلی برق پمپ بنزین رو نداریم ما الان باید چیکار کنیم؟ خیلی میریم جلوی موتور تست میکنیم ببینیم برق این ماشین از کجا قطعه. اولین مرحله به ریل دوبلش نگاه میکنیم. ببین یه دونه برآمدگی داره. اینو با روغن شور ماشین برق میزنیم اینو بعد میزنیم. بعد اینجا 3 تا فیوز داره. این 3 تا فیوز رو حتما باید چک کنید به وسیله یه دونه تسلا. اینو به منفی بس میکنیم. خیلی سویچمون هم که بازه. بله برق داره، این برق داره، این برق داره. خیلی این برق نداره. فیوزمون سوخته است. ببینید فیوز سوخته است. خیلی الان یه دونه فیوز عوض میکنیم. فیوزش سوخته بود. فیوز رو عوض کردیم. الان ماشین روشن.